ما دیگه عادت کردیم هر هفته بیایم نمایشگاه امید و ببینیم که چند تا هایپرکار خریدی و چند تا فروختی. این هفته خوبی برات بوده یا نه؟ سری اول میلیونی بردیم، سری دوم هفته پیش میلیونی باختیم. خب مهران جان، اولین دیلی که این هفته بستم این لامبورگینی رئوولتو 1015 اسب بخار 12 سیلندر و یه موتور هایبرید که ما خودمون با هم لامبورگینی رئوولتو خودم هم تست کردیم. دیدی چقدر شتاب داشت ماشین. خیلی خفن. حالا برعکس ماشین خودم که سبزه، این ماشین مشکی مته. این پسندت یا ماشین خودت رنگش راستشو بگو؟ ماشین خودم خب اون بره سبز مته. فکر میکنم یکم خاص‌تر باشه اون رنگ. خیلی جالبه که اینجوری نوشتن I bought this before Elon went crazy. معمولا اینا رو تسلا هم میزنن. چرا رو اینه؟ آخه این هیبریده، بعد با هیبریدش 12 کیلومتر دیگه یارو خواسته یکم فانی باشه. کن ترمزهای ماشین سرامیکن، ببین چقدر گندن ترمزها. بعد دیسکاش هم از پیتزای خانواده گنده ترن. واقعا این بالای 40 سانته. فکر کنم همون 42 سانته. دقیقاً. بعدش ترمزهای ماشین سبز نئونن. بعدش ماشین کامل فویل شده از دور تا دور که نگاهش بکنیم. بعدش میریم سمت عقب ماشین که میبینیم اگزوزش عین جته. آره ولی این اوریجیناله نه؟ این اوریجینال مثل اگزوز خودت نیست که عوض کردی. نوبیته گذاشتی. چیزی که خیلی تکه تو رئوولتو اینه که موتورش بازه. میبینیم موتور ماشین بسته نیست. ما اوایلش این ماشینا که اومدن بیرون همه گفتیم خب یه کسی بیاد تا یه چیزی بندازه تو این موتور. خب تمام ماشین مثلا 100,000 یورو 150 تست کردم چیزی نشد. نه چیزی تست کردی؟ نه هیچی. با کدوم ماشین تست؟ یه ماشین فرانکفورت بود سبز. آره بگذاریم خب. آره ولی تا الان واقعا هنوز نشنیدم مثلا یه اتفاقی بیفته که کسی بیاد مثلا یه چیزی بندازه اینجا و موتور خراب بشه. کسی هم که همچین ماشینی میخره در سال 1000 کیلومتر مثل من نیست 30,000 کیلومتر. نه ماشین خودم الان 5000 کیلومتر داره. تو یه سال بازم کمه. حتی یه سال چند ماه دارمش. کجا رفتی باش؟ دور میزنم. تو که همش اینجایی. شبا. به نظر من چون که مشکی ماتم هستش این ماشین بتمنه به نظر من. ولی به درد من نمیخوره. این چرا 2 نفره است. من دوستام نمیتونم بذاریم عقب. ما بعد ماشین من 7-8 نفره میخوام بعد جا داشته باشه قیلون اینا شمال مینی بوس. آره بهتره. شمال بریم اونجا جوج. داخل ماشینم مشکیه و دوخت ماشین همش میبینی سبز نئونه این رنگ ترمزا. امید این از اولین ماشینی که خریدی که این هفته بستیم 620,000 یورو از حسابمون رفت. خب امید 620,000 تا دادی بابت یه رئوولتو. ماشین بعدی که من اینجا دارم میبینمش LP 700 باید باشه. لامبورگینی آونتادور. اینو خریدی یا فروختی؟ اینم خریدیم. اینم خریدی. آره ماشین 2013 21,000 کیلومتر کار کرده و خریدیمش 290,000 یورو. 290,000 تا. یعنی یه آونتادور 2013 هم قیمت با یه هوراکان مثلا 2022 2023. آونتادور دیگه مدل قبل رئوولتو دیگه. این ماشین بابای رئوولتو. آره این باباشه. نسل قبلشه. این ماشین هم 12 سیلندر داره، حجم موتورش 6.5 لیتر. 6.5 لیتر 12 سیلندر 700 اسب بخار و هایبرید هم نیست. حالا بچه‌ها شما به من بگین این مدل جدید رئوولتو این مدل قبلیه آونتادور. شما کدوم مدل رو بیشتر دوست دارین؟ بعضیا میگن ما آونتادور رو بیشتر دوست داریم چون که یکم خشن‌تره قیافه. ببین چون هیبرید هم نیست یا همون هایبرید هم نیست. دقیقاً. خب امکانش هم هست. مثلا الان روی این ماشین دیگه ننوشته I bought it before Elon went crazy. انگلیسی حال کردی؟ نه دیگه روی این ماشین نوشته میدم به تسلا. ببخش نمیدونم یادم رفت تو هم تسلا زیر پاته واقعا. اوکی مهم نیست. نمیخواستم ناراحت بشی. مهم نیست بچه‌ها. نگاه کنید امید شاید منو اذیت میکنه. آقا تو میتونستی درد شد. تو میتونستی الان یه لامبورگینی بخری نارنجی میخریدی یا مشکی مات؟ نظر من این نارنجی خیلی خوشگله. نارنجی باحال‌تره. ولی سبز دوست ندارم با اینکه رنگ اورجینال لامبو هم هست. سبز نیون میگین؟ آره همون چیزه شرکی. عین ترمزای این. آره اونو دوست ندارم. تو چی؟ یه جوریه. نه من دوست دارم. واقعا؟ آره. ببین مثلا من میگم سبز حالا مثلا استایلت مشکی باشه نگاه کن این ماشین خودش بهت میاد. ولی اگه سبز باشه فکر نکنم بهت بیاد. اون لامبورگینی خب سبزه. خب اون سبزش فرق داره. آره. سبزی که من میگم سبزای پررنگ مثل اوروساست. نداره. ببین به نظر من فکر میکنم که هر لامبورگینی باشه بهت میاد. رنگش مهم نیست. اصلا کلا چرا میپرسی؟ خب چرا داری میپرسی کدوم رنگ خوبه؟ بچه‌ها کدوم رنگ خوبه؟ شما تو کامنت بنویسید. این ماشین از داخل که نگاه کنی ولی میفهمی واقعا که نسل قدیمیه. آره. یعنی خیلی فرق کرده رئوولتو تا آونتادور. خیلی حال میده اینجوری. درا سبکشون عین همه. باز بکنم و چوسی می‌بینی مثلا برام چوسی بیام. داخل می‌بینی که ماشین کلا قدیمی‌تره. قدیمی‌تر میزنه. ببین آونتادور همیشه دراش اینجوری باز میشه نه؟ آره. واقعا اینجوری هم 12 سیلندر همه اینجوریه. بعد آره داخلش قدیمی‌تره. خدا رو شکر توی رئوولتو کلا داخل ماشین رو عوض کرد. آره دیگه کامل آپگرید شده داخل ماشین. و اینجا نگاه کن اینجا موتور 12 سیلندر که البته همون موتور رو یعنی موتورش تغییر نکرده زیاد فقط یکم تقویتش کرده.
کردن از آونتادور به روولتو. فقط تو روولتو دیگه هایبریدش کردن، یعنی موتور برقی به این موتور اومدن اضافه کردن. اسب بخار این چقدر بود؟ 700. اگه موتورش تغییر نکرده چجوری که اون 1000 تا خورده داره؟ خب اون یه چیز در حدود 100 اسب بخار بردن بالا، تقویت کردن. بعدش موتورهای برقی بهش اضافه شده. 215 اسب بخار از موتورهای برقی تولید میشن که کامباینش که می‌کنی میری بالای 1000 اسب بخار که واقعا اون پرفورمنس رو داره ماشین. این پرفورمنس این دو تا ماشین رو اصلا نمیشه مقایسه کرد. درسته. کامباین یعنی چی؟ ببخشید من انگلیسی یاد گرفتم تو آکسفورد ولی یادم رفت. خیلی اومدم آلمانی یاد گرفتم. خیلی وقت دیگه انگلیسی هم خیلی خوب نیست ها. آونتادور ولی خیلی باحاله. ماشین بعدی با ابهت خوشگل ولی رینگاش یه ذره کوچیک نیست؟ کنم 20 تا. رینگاش 20 تا. جلوش فکر کنم 19 باشه، عقبش 20. لاستیکاش کلوفتر نشون میده. جلو 19 عقب 20. اینم ترمزاش سرامیکن و اینم 290,000 تا. یعنی الان یه چیزی در حدود فکر کنم چقدر شد؟ زیر ویدیو می‌نویسیم. هولوش هنوز به 1 میلیون نرسیدیم. بریم واسه ماشین بعدی. خب اینا دیگه در عوض فروخته. آره که خیالت راحت شه. چون که من اینو دیده بودم فکر کنم. بعد چه مدلیه مکلارن؟ 570 جی تی 570 اسب بخار داره. 2019 21000 کیلومتر کار کرده. فروختیمش 150,000 یورو به ایتالیا. 150,000 یورو. دقیقاً. مشتریش هم ایتالیاست. بچه‌ها چقدر مکلارن ارزونه. دیگه مدل‌های کوچیک مکلارن. مشتریش خیلی آدم خائنیه. چرا؟ بهش بود خیلی کثافتی. چرا؟ ببین یارو ایتالیایی رفته ماشین انگلیسی خریده. تو ایتالیا. آره واقعا. بعد لامبوی یه چیزی می‌خرید، یه فراری. ولی واقعا خیلی همین تو فراری نمی‌ذاری زیر پا، درسته؟ آره چون من آلمانم. نه تو اصلا کلا چون که ایرانی هستی پراید می‌رونی به جای فراری. من نمیای فراری یا لامبورگینی بخری. اصلا به همین دلیله. آره افتخار می‌کنم به غیرتت. من سمن سورن رو با دنیا عوض نمی‌کنم. ماشین فقط سمن سورن. قیمت یه جی کلاسه. تو اگه 150 تا داشتی جی می‌خریدی یا اینا؟ ببین خب کلا فرق می‌کنن دو تا ماشینا. جی ماشین گنده شاسی بلنده 5 نفر میتونن توش بشینه. این ماشین اسپورتیه ولی ببین با بودجه 150,000 یورو که واقعا هیچی بهت نمیدن به عنوان ماشین اسپورتی، این ماشین واقعا خیلی خوبه. دراشو باز کن. اینم رو من اینو می‌خریدم. بچه‌ها به خدا فقط به خاطر دراش می‌خریدم. یعنی اصلا تو این قیمتا ماشینی نیستش تو بازار که دراش اینطوری بازشن. راست میگی واقعا. می‌دونی مثلا تو لامبورگینی بخوای بخری که دراش اینطوری بازشن حتما باید بری یا آونتادور بخری. آره. هوراکان دراش معمولی باز میشن. فراری که اصلا نداره ماشینایی که دراش اینطوری بازشن. خب یعنی از این لحاظ واقعا خیلی اوکی. توش هم خب واقعا خیلی اسپورتی الان این نگاش بکنیم. استارت بزنیم. بزن. 570 اسب بخاره. من احساس میکنم قیمت پایینش هم به خاطر اسب بخار کمشه. خب ببین 8 سیلندر موتورش 38 ولی نگاه کن ما اونجا شروع کردیم با 1015 اسب بخار. بعدش رفتیم رو 700 الان داریم میریم پایین رو 570. البته بهت بگم یه روزی واسه من 300 اسب بخار خیلی حرف بود. برای من 140 120 هم خیلی بود. نه واقعا میگم 12 سال پیش 150 عالی بود. من یادمه 20 سال پیش توی بیمه کارآموزشی که میدیدم صاحب کارم یه بنز CLS زیر پاش بود. CLS 300 خورده اسب بخار داشت. خب بعدش با من اینطوری حرف میزد ببین تو اتوبان که میری لاین چپ فقط واسه ماشینایی که 300 اسب بخار به بالا. خودم یه هوندای سیویک زیر پام بود. خب پر خط و خش بود. 1000 یورو پولشو داده بودم. از اون سیویکا منم داشتم 140 اسب بخار داره. دقیقاً 140 اسب بخار. با اون موقع میگفتم ماشین 300 اسب بخار به بالا ولی ببین از اون موقع تا حالا اون حرفش تو کلم مونده. من الان ماشینای سوار میشم که 1000 اسب بخار به بالا دارن. اگه صاحب کارت 500 اسب بخار داشت میگفت لاین چپ فقط مخصوص ماشین بالای 500. اوکی امید ما یه استارت بزنیم با این ماشین. ببین ولی واقعا آدم 150,000 تا پول بچا خودتون ببینید. کیلومتر کاملا دیجیتال، نویگیشن کاملا دیجیتال، دیزاین ماشین کاملا اسپورت. اصلا آدم ساوند سیستم باورسون ویلکینز. آره ساوند سیستم با ورنو وایکینگز. آره وایکینگز. بعد آدم همه چی داره دیگه. استارت بزن. زدم کار نکرده. خرابه. پا تو ترمزه؟ البته نه مکلارن بعد خیلی ترمز فشار بدیم. الان روشنه. آقا این هایبریده نه؟ نه آقا خرابش نکنی ها. امید 150 تا اینو دیگه میتونم پولش بهت بدم. اوکی ماشین رو گذاشتیم رو حالت اس. بعد نگه داشت دکمه رو. صداش خوبه. اوکی متوسطه به نظر من. یکم گاز بده. صداش خیلی خوبه. حالا مهران سوال خودت 150 تا این یا جی؟ این. نه یکی به خاطر اگزوزاش یکم احساس میکنم افت قیمت این کمتر از جیه. من ندیدم مکلارن بخواد بیاد رو 780. نه دیگه این ماشین دیگه الان 150 تا که قیمتشه مثلا دیگه هم میشه مثلا دیگه کمترینش مثلا 3 سال دیگه بگو مثلا بیاد رو 120 110 ولی الان یه جی بخری 150 تا 3 سال دیگه همون جی 70 80 تا پولشه. حال کردی؟
باهوشم. خیلی نه خداییش. خیلی زرنگی. ولی بین همه این ماشینا شمع اقتصادی روشنه کلا. یاد گرفتم. قبلا نمیدونستم. 2-3 بار بعد از این ماشین که تو 3 سال 35000 تا ضرر کرد فهمیدم. ولی از بین همه اینا من اینو برمی‌دارم. اونم به خاطر اینکه افت قیمت دیگه نداره یا خیلی کمه. این اتفاقا قیمتش میره بالا. حالی کردی الان. حواست ثابت هست. شد ماشین گلدشین می‌کنی پیش خودم. قبلش هم میدونستم. یه جا دیگه شنیده بودم. امید اینم از مکلارن. ببین کم کم داریم شارژ دیگه میشیم. عادت تو در ماشینا باز می‌ذاری و میری. اونم بازه. بریم واسه ماشین بعدی. لیتس گو. بریم ببینم امید پولاتو چیکار می‌کنی. خیلی از آدما که پول دارن پولاشونو میکنن یه جای گاو. حالا گاو ماده مثلا میگن یه مثاله مثلا میگن پولا رو میخوام ببینم تو ویدیو امروز تو پولاتو چیکار کردی بکنمش توی گاو پولامو ضرب المثله حالا اونو میگه زدم مثلا من خودم به شخصه پول که میاد به حسابم روز بعد همشو خرج گاو میکنم گاو ماده بدیای این که تو آلمان بزرگ میشی همینه هیچ چی بلد نیست عاطفه من بهش یاد دادم خب امید این ماشین رو چیکار کردی فروختی یا خریدی اینم خریدیم اینم تازه اومده به نمایشگاهمون فراری 296 GTS 2023 اوکی فول آپشن ماشین 5500 کیلومتر کار کرده چند اسب و کار داره 819 چرا همه رو حفظی ببین مثلا این ماشین با اینکه 6 سیلندره ولی 6 سیلندر هایبریده اون آونتادور 12 سیلندر 700 اسب بخار داره اون 700 داره این 819 این با 6 سیلندر 819 اسب بخار داره البته خب جدیدتره تو باید اینو الان با رولتو مقایسه کنی که از یکم کم میاره دیگه یه ذره چون که رولتو 12 سیلندر با 6 سیلندر خیلی عالیه آره ببین این ماشین اتفاقا مخصوص خودته چرا سقفش باز میشه من فکر کنم دراش خفاشیه دیگه فراری درای خفاشی نمیزنه جدی چرا من بعد یه تماس بگیرم سقفو واسط باز بکنم آره اگه امکانش هست امید فقط حواست باشه خط نندازی تو ماشین میخریش ببین چیزی که جالبه این ماشین خب همش سیستم جدیده دیگه میشناسی SF90 با هم سوار شدیم امید فکر کنم این گانه میبینی نه ما کالاف اینا بازی میکردیم مثبت بود آخه تو انگشت زدی یه بار دیگه تو بگو انگشت نزن یه جا دیگه همو میکنم انگشت نزن حالا میخوای چه کار کنی یه جا دیگه رو میتونم حالا میخوای چه کار کنی خب نگاه کن اینجا که میزنم خب اینجاش همش تاچه ماشین روشن میشه الان ماشین روشنه ولی ما میخوایم صدای اگزوزش رو در بیاریم واه خب حالا بیا سقفشو باز کن خیلی باحاله به من آقا بچه‌ها الان سقف ماشینم داره باز میشه ایوال نگاه داخلشو چقدر خفنه بچه‌ها چیزای اگزوزش هم اینجا معلومه قشنگ خیلی خوشگله خوشتیپ خوشتیپ بیا سوار شو جدی؟ اومدم خب نظرت چیه؟ نظرم خیلی خوب تازه می‌خواستم سوار بشم چرا خاموش کردی؟ من واقعا کروک بهت میاد یه دونه بگی من کروک اصلا دوست ندارم یه بار دیگه هوا خوبه دیگه حالشه کلید ماشین رو ببینین نسل جدید فراریا کلیداشون واقعا باحاله بعد زردم شده نه؟ یکم شکل فندکه یادت میاد یه بار بهت گیر دادم گفتم باید قرمز نباشه خیلی باحاله واقعا شبیه فندک اتفاقا هی میخواد کلیدو بگیره نمیدم خب یه بار نگاه کنم دیگه ولی خب از اینا من دیدم یه فراری دیگه داشتی پورسانگرام هم اینجوری بود کلیدش همین شکلیه SF90 هم کلیدش همین شکلیه دوبار روش بزنی روشن میشه نه صندوق جلوش باز میشه باریکالله بذار الان که صندوق جلو رو باز کردیم ببینیم که جلوی ماشین چقدر جا داره چون صندوق عقب که آدم نداره چون من معمولا مثلا مسافرت جایی میرم همیشه وسیله زیاد همراهمه قلیون منظورته حالا دیگه وسیله دیگه اینا جزو خیلی جا داره واقعا این آدم این تو جا میشه خوبه خیلی میخریش نه تا حالا دیده بودی که ماشین اسپورت صندوقش اینقدر جا داشته باشه آره دیده بودم آره من ندیده بودم این چادره نه احتمالاً برای کمپه بذارش توش بمونه برای کمپه نه واسه ماشینه روکشه نه اصلا نگاه نکن بذارش تو ماشین این چی این چادره اینم ببندیم نه این چادر نه اینجا شارژرش توشه کابل شارژ ماشینه اینم از ماشین بعدی که خریدیم فراری 296 به قیمت 315,000 یورو 315,000 یورو عالیه عجب در ماشینو بستی یاد گرفتم دیگه حواسم بود به اون درا خواستم ببینم میبندتش یا نه تمام نه این درش خفاشی نیست گفتم ببندیم بهتره بریم واسه ماشین بعدی اینجا که دیگه تمام شد بریم تو حیاط نمایشگاه این زور میخوای زور بزنم باز شه نه تو رو خدا نکن میتونم نگاه کن بچه‌ها نگاه کردید خداییش
خراب بشه کی پول تعمیرش میده؟ خب مهران بریم واسه ماشین بعدی. اتفاقا این ماشینه که تازه هفته پیش نشونش داده بودیم. جیه یادته؟ آره، گفتیم فروختی. قیمتش خیلی مناسبه، ارزونه. آره. فروختیمش. تو آپدیت هفته پیش نشون دادیم که تازه ماشین رو خریده بودیم، الان آره. فروختیمش ماشینو. یعنی این ماشین فقط یک هفته پیشت بود. یک هفته پیش بود و قیمتش خیلی مناسب بود. ببین 2014 31000 کیلومتر کار کرده، 544 اسب بخار. یادت گفته بودیم حجم موتور این از جی آی جدید آره. که اونجا کلا یه 7 8 10 تا داریم، بیشتره حتی، چون که آره. جی آی جدید موتورشون 4 لیتره، اینا هنوز 5.5 اینا 5 حجم موتورشون و فروختیمش 90000 یورو. اگه میخواین داخل این ماشین رو ببینین و کلا صحبت این ماشین رو ببینین، برین تو ویدیو هفته پیش اگه هنوز ندیده باشینش. ولی واسه اونایی که دیدن دیگه لفتش ندیم، بریم سراغ ماشین بعدی. خب امید بریم سراغ ماشینای بعدی. سراغ ماشین بعدی بریم اونجا. سر اون فراری همین الان تازه یک ساعت پیش کامیون این ماشین رو اینجا تخلیه کرد. ماشینی که خریدی جدیدترین ماشین فراری که واقعا سراسر دنیا هنوز خیلی کم ازش هست. این 2 دیچی سیلیندره؟ دقیقاً 2 دیچی چیلندری که اسمشو گذاشتن 12 سیلندر. آره بچا معنیش هم به ایتالیایی میشه که 12 سیلندر. ببین کلا فراری تا الان یه چیزی در حدود مثلا 100 تا از اینا به مشتریاش تحویل داده باشه و ما در حال حاضر 3 تاشون تو نمایشگاهمون داریم. بچا یه نکته هم بهتون میگم که البته الان امید بهم میگه اشاره میکنه میگه نگو، ولی فراری که میخرید صاحبش اجازه نداره بفروشه. اگه بفروشه فراری بلاکش میکنه. ولی من اینو از کجا گیریم؟ خدایشی مالکی بوده. واسه ببینم این سقفش کروکه. بچا ولی اگه فراری صاحب ماشین رو پیدا کنه، اون وقت فراری هم علاقه‌مند میشه که در ماشین رو خودپاشی باز کنه. این کار. حالا یه چیزی بهت بگم، کوپ هم نیستا، اسپایدره. این اسپایدره. چنده؟ 750000 یورو. نه حالا من فکرام من یه دور میزنم نمایشگاه بغل میام. یه دور بزنم. آره دیگه جدیدترین ماشین فراری 12 سیلندر 0 کیلومتر. ولی 750000 یورو. 12 سیلندر موتور کاپوت ماشین رو بزنین بالای موتور من ماشین بیشتر نگاه یاد بکنین. رولتو میافتم. دو تاشون هم 12 سیلندر و جدیدن. کلیدشو بچه‌ها بردن تو. واقعا هم باید ببرم. ما معمولا واسه این ویدیو ماشین رو میچینیم ولی این ماشین همین الان تازه رسیده اینجا. فکر کنم هنوز بچه‌ها چکش هم نکردن. نه همین الان رسیده، ولی چون که دیدیم ماشین اینجاست گفتیم بیایم ماشین رو نشون بدیم به بچه‌ها. و اگه نمیرفت واسه ویدیو هفته دیگه. امید چند اسب بخار داره؟ 820. قابل مقایسه ولی نیست با رولتو. رولتو بیشتر نه داره. ماشینی که بخوای با رولتو مقایسه بکنی از فراری باید SF90 رو مقایسه بکنی. یکم پیچیده است داستان، میدونی؟ چون که از لحاظ اسب بخار بخوای مقایسه بکنی، رولتو 12 سیلندر 1015 اسب بخار داره. SF90 1000 اسب بخاره ولی فقط 8 سیلندر. 8 سیلندر. هایبریده. در عوض این ماشین دوباره 12 سیلندر که بتونی با رولتو مقایسهش بکنی ولی 820 اسب بخاره. بعد اون یکی فراری قبلیه اونم 819 بود. 819 با 6 سیلندر. دقیقاً. فراری چیکار می‌کنی؟ من واقعا گیج شدم یه ذره. کلا دیگه فراری فرق میذاره تو ماشین‌های هایبرید، اسب بخار رو کلا میبرن بالا، ولی این ماشینا واسه اونایی ساختن که میگن ما عاشق موتورهای بنزینی هستیم، ما هایبرید نمیخوایم. دیگه آخرین نسل 12 سیلندر که فراری قراره بسازه. احساس می‌کنم قیمتشون هم خیلی میره بالا. احتمالاً دیگه این ماشین دیگه تموم بشه نسلش. آره ولی تو الان حساب کن دیگه واقعا این ماشین آخرین نسل فراری 12 سیلندر تو تاریخ آدما. صاحب این ماشین چند خریده اینو از فراری؟ نمیتونم. نه هولوشه. خب قیمتش آنلاین هست دیگه. میزنی تو سایت ایران خودرو میاد همین قیمتا. اونو برو تو ببین. نه خودش چند در میاد؟ نمیتونم واقعا اینا نمیتونیم با هم صحبت بکنیم. من کاری به صاحبش ندارم. من میگم آقا قیمت این ماشین چقدر در میاد؟ بریم واسه ماشین بعدی. بگو دیگه. باشه بریم سراغ باشه. من دیگه فقط قیمت این چند در میاد؟ نمیگم. اوکی مشکل نیست. تو میخوای بدونی که صاحبش چقدر روش استفاده برده ها؟ ماشین بعدی که این هفته فروختیم لامبورگینی اوروس پرفورمانته. ماشین کلا نو فروختیمش 0 کیلومتر. 0 کیلومتر پرفورمانته 2025. آره چی از این بهتر؟ اونم اوروس. فروختیمش 350,000 یورو به 350,000 یورو به شخصی تو هامبورگ تو آلمان شمال آلمان هامبورگ. خیلی جالبه. قیمت نو 12 سیلندر چقدر بود از فراری؟ لامبورگینی ها اینو فروختیمش 350 تا. اینو مثلا بهت میتونم بگم قیمت نو این ماشین 310,000 تاست و لامبورگینی اوروس پرفورمانته هم دیگه ساخته نمیشه دیگه، تموم شد نسلش. الان لامبورگینی اوروس اس ای آوردن که هایبریده. اوکی صاحبی که این ماشین رو خریده 40,000 تا سود کرده ولی سوارش هم نشده. دقیقاً. نکته جالب اینه که قیمت این ماشین میره بالا چون دیگه تولید نمیشه. دیگه نمیره بالا. دیگه از الان میاد پایین ولی دیگه در حال حاضر نیست. یعنی اونی که الان یه ماشین 0 کیلومتر اوروس بخواد، چون که آدمایی هستن که دست دو نمیخرن. من مشتریایی دارم که مثلا میگن چی این ماشین 1500 کیلومتر کار کرده. نه دیگه من نمیخرمش. جدی؟ آره. خداییش این مشتری‌ها بعد بفرستی ایران یه ماشین مثلا بخرن که 400,000 کیلومتر رفته.
میشه. نه ولی امید حدس میزنم صاحب این ماشین اگه باهاش رانندگی کنه 2 سال دیگه 20000 کیلومتر هم بره راحت 300 راحت میتونه بفروشه. نه اینطوری نیست. همین الان مثلا لامبورگینی اوروس پرفورمانته هستش که مثلا 6 ماه کار کرده باشن، 5000 کیلومتر باشون رونده باشن، میرن رو 300 این ماشینا. خب بیا یه نگاه به ماشین بکنید. ماشین 0 کیلومتر کاربن فایبره. فرق میکنه با لامبورگینی اوروس معمولی. مثلا اوروس معمولی این پرفورمانته است. پرفورمانته این یعنی بیسیکشونه دیگه. اسپورتی تره دیگه. این اسپورتی ترین ورژن ماشینه. کاربن فایبر. البته همین کاپوتو که می‌بینی از کارخونه بخوای سفارش بدی معمولا ماشین کاپوتش کاربن فایبر نیست. این کاپوتو که بخوای هیچ خطی هم اینجا حس 15000 یورو باید سر پول بدی. این آپشن 15000 15000 ولی هیچ خطی حس نمی‌کنم. انگار اصلا کلا یه تیکه از کاپوته. اشتباه می‌کنی. چرا؟ این کاپوت کلا کاربن فایبر مشکیه بعدش سفید رنگ میشه. می‌خواستم همینو بگم. تو برعکس فکر کردی الان. تو فکر کردی این کاپوت سفیده بعد مثلا کاربن فایبر رنگ شده. نه دیگه کاربن فایبر مشکیه بعدش یه لایه رنگ سفید میزنن روش. ببین این جلوی ماشین همش کاربن فایبره، دور چرخ‌های ماشین کاربن فایبره، ترمزهای ماشین دوباره سرامیکن. بازم خیلی بزرگه. ترمزهای سبز. پیتزا خانواده من میگم به این دیسکا. ببین چیزی هم که باحال اگزوز عقبش آکراپوویچه. اوریجینال یا عوض کردن؟ اوریجینال نه از کارخونه. این آپشن هم یه چیزی در حدود 12000 یورو پولشه. 12000 پول اگزوز داده. پول اگزوز دقیقاً. این پول یه بی ام وی سری 3. بی ام وی سری 3 مدل 2016 اینا همون قیمته دیگه. یه نگاه هم به داخلش بندازیم. کلا داخل ماشین دیگه یکم داره قدیمی میشه دیگه. ماشین از 2018 19 که تو بازاره همیشه همین شکلی زدن، با فیس لیفتش هم تغییر نکرده داخل ماشین. فقط سیستم کامپیوتریش یکم آپگرید شده ولی کلا داخلش فرقی نکرده. ولی داخلش هم نو توش نشینیم بهتره. من دلم نمیاد. عقبم مانیتور داره که به نظر من دیگه واقعا این روزا بی خودترین آپشن که واسه ماشین میتونی بگیری مانیتور عقبه. یه مدت ایران مد شده بود سیستم مینداختن با مانیتور عقب رو پراید. مثلا آلمان هم خیلی مد بود، یعنی همه می‌خواستن ولی دست هیچ کس دیگه از اینا استفاده نمی‌کنه. آهنگ سوسن خانم یاد میاد مد شده بود، اینجا مد بود. سوسن خانم چشم تاکسی میگرفتیم بچه‌ها دیگه آهنگای میذاش خیلی باحال بود. امید بعد رکاب اینجاش هم کلا کربونه خیلی باحال. درو که باز می‌کنی و اینجا نوشته که پرفورمانته اوروس پرفورمانته. بریم واسه ماشین بعدی که فروختیم. یه سال اینو چند خریدی گفتی؟ یعنی چند فروختی؟ 350. آره اون فراریه چی 12 سیلندر اون قیمتشون چنده؟ این درو کی باز گذاشته؟ من نبودم. اوکی ماشین بعدی که فروختیم لامبورگینی اوروس قدیمی 2020 ماشین. امید به ماشین 2020 میگه قدیمی. آره دیگه نسل قدیمیشه اولین 5 سال قدیمیه. 2020 21000 کیلومتر کار کرده، فروختیمش 210000 یورو به اسپانیا. یعنی هامبورگ آلمان. وضعشون بهتره. میره تناریفا تو اسپانیا. تناریفا میشه منم باش برم؟ صندوق بذاریمت؟ آره عقبم میتونم بشینم دیگه. حالا مثلا ببین فرقی که این ماشین با اون یکی داره. میبینی کاپوت ماشین معمولیه، کاربن فایبر نیستش. کلا این ماشین کاربن فایبر نداره. از تمو میخری میزنی دیگه. کاری نه، یه روکشه دیگه. کلا این ماشین کاربن فایبر نداره. تمام لامبورگینی اوروسا همیشه ترمزاشون سرامیکن. ولی مثلا سمت عقبش هم که بریم این اندازه یه پیتزای 32 سانتیه، اون اندازه پیتزای تو عقب و جلو رو میگی فرق میکنه. اوکی عقب و جلو رو میگم. آره. بعدش اگزوزش آکراپوویچ نیست، معمولیه. اگزوز معمولیه و داخلش هم نگاه کنی اون یکی توش همش جیر بود، آلکانتارا بود. این توش چرم معمولیه. یعنی جیر یا آلکانتارا از چرم میگن با کلاستر. دقیقاً. ولی قشنگ معلومه داخل اون نو بود. داخل این با اینکه خیلی تمیزه ولی بازم مثلا معلومه که آدم روش نشسته و اینا. امید داخلش هم بوی نویه رو نمیده. آره دیگه اون ماشین نو 0 کیلومتره. تا همین الان میگفتیم ماشینی که 5 سال کار کرده قدیمی نیست. یهو دلتو زد. من کی قیمت اون چند بود؟ ببین بچه‌ها توقع چقدر سری میره بالا. اون 12 سیلندر چند بود قیمتش؟ بچه‌ها تو کامنت این که نمیگه. ولی بعد ویدیو گفت خودم کامنت می‌کنم. صاحبش هم لو میدم. خب امید بریم سراغ ماشین بعدی. بعد سوالی که دارم معمولاً چقدر ماشین خرید و فروش می‌کنی تو یه هفته؟ ببین ما هدفمون اینه روزی یه ماشین بخریم یه ماشین بفروشیم. روزی یعنی ما ماهی 25 روز کار می‌کنیم، 4 5 روز تعطیلیم، یک شنبه تو آلمان، ولی وگرنه هفته 6 روز بازیم و تو این مدت همیشه سعی می‌کنیم یعنی هدف روزمون اینه که دست کم یه ماشین بخریم یه ماشین هم بفروشیم. چون که باید بفروشیم که پول در بیاریم، باید بخریم که همیشه انبارمون پر باشه. بچه الان شما آپدیت این هفته رو میتونید ببینید و ببینید که توی 7 روز گذشته که یه روزش هم تعطیل بوده امید چند تا ماشین خریده و چند تا فروخته. آیا به هدفتون رسیدید یا نه؟ آخر این ویدیو میتونیم جمع بزنیم. ماشین بعدی رولز رایس کالینن سیریس 2. بزنم تو گوشش یه بار. آقا این ماشین جدیده 0 کیلومتر. فیس لیفت رولز رایس کالینن اولین حرفی که میزنه میگه بزنم تو گوشش. گارانتی داره؟ کی این کارا رو بهت یاد داده؟ خودت. بچا به خدا اومدم اینجا بعد من
من اینو نگاه میکنم امید این همونه که میره داخل. آره تخ خودت بهم یاد دادی. راست میگی یادم. اون داستانه رو 3 بار بهم گفت که مشتری اینجا بود، این زده، این رفته داخل، بعد این تو دستت گیر کرد. آره کندش نبود کن. یعنی تو سابقه کندن اینو داری، من ندارم. حالا بیا نگاه کن رولز رایس کالین، کلا نظرت رو رنگش چیه؟ رنگ سفید خوشگله به نظرم، ولی به نظرم مشکی خفنه. به نظر شکل یخچال فریزره. اولین کسی که به کالینن میگه یخچال فریزر. آخه نگاه کن خیلی گنده است، شکل یخچالای گنده ساید بای سایده. آخه میدونی چیه؟ حتی درهای ماشین هم مثل یخچال ساید بای ساید باز میشه. نگاه کن باز میکنی که ببینی چی توشه. ولی وای امید چرا بسته شد؟ خوشش نیومد. داخلو ببین چقدر قشنگه. خوشگله ها. خیلی. چرم قرمز. ماشین 0 کیلومتر رو. اصلا بعد ببین من عاشق اینم. بعد بیننده ها میان میگن که مهران تو چرا به همه ماشینا میگی عاشق چی؟ ببین هر ماشین خاصیت و خوبی خودشه. الان اینو میبینین؟ بچه‌ها این کفی رویز رویز. ضخامتشو ببین. آره اول از همه ضخامتو ببینید، بعدش نگاه کن چقدر نرمه. خیلی میده. ببین اصلا به عنوان بالشت بعد اینو استفاده کنه. حیف مقایسه کنه. آره این موام یکم چرا پایینو دستینه یکم بالاتر حس میشه. ببین عقب ماشین اکزیکیوتیو 4 تا صندلی داره 5 نفره نیست. اکسکلوزیو یعنی چی؟ اکزیکیوتیو اکسشه. امید تا الان کارمندات باهات لچ کرده باشن مثلا بخوام اذیتت کنن؟ نه اخراج میشه. ببین من به خاطر احترامی که به این ماشین قائلم کفشمو در آوردم. اینجا نگاه کن میز و تلویزیون. اون وسطو باز کن. خب اون وسطو باز اینجا کن. رو؟ آره فکر کنم یخچال. یخچال. دکمه ایه. حالا اونو باز کن یخچاله. خدا کنه شامپاین. بله لیوانا رو ببین. یخچال با یه لیوانم خنک ها، با اینکه ماشین خاموشه لیوان خودش خنکه. دست بزن. آره یخ لیوانه چه جوریه. آره یخچال با اینکه ماشین خاموشه پلاستیکی نیستن ها. آره رولز رایس دونه 500 یورو ان اینا. 500 یورو. دونه 500 یورو بشکنه دونه 500 یورو. من اگه این لیوان مال من باشه من به لیوان میگم تو بیا از من بخور. من نمیخورم. این اگه بیفته رو این فرشه 3 بارم بالا پایین میشه نمیشکنه. دقیقاً. نگاه کن از عقب چه باحاله، یه شیشه داری به سمت عقب می‌بینی؟ سقف ماشین رو می‌بینی ستاره است؟ سقف ستاره‌ایه. کالینن یه ماشینیه که واقعاً اگه مثلا من مولتی میلیونر باشم میذارم زیر پام. خیلی دوستش دارم. تو چرا نمیذاری زیر پات؟ داشتم همیشه گاهی میذارم دوباره عوض میکنم با لامبورگینی اوروس فراری پوروسان. خدایش این باحال‌تره. راستش آخه میگن کالینن خیلی یوغوره. خب خوبه دیگه. خیلی یوغوره تا حدی مثلا یکم اذیت میشه در حال روندن باش. جدی؟ بعدش عقبم بخوای بشینی با راننده متاسفانه مثلا این بعضی آپشن‌ها رو نداره، مثلا صندلی تخت بشه و اینا. آره خیلی اذیت میشی. مثلا اینجوری امید اینجوری بشینه خیلی اذیت میشه. آره بمیرم برات. کالینن نمیخره میگه بعضی از آپشن‌ها رو نداره، صندلیش تخت نمیشه. بعضی وقتا دوست دارم این چتر رو در بیارم. یه چت اون برم داره منم در اینو مثلا من داوطلبانه خودم میکنم. چت رویز داوطلبانه. چند میدین چت رو برات غیب کنم؟ 2000 تومن برات غیبش کنم. نه بده احتیاج دارم واسه ویدیو گرفتن. بچه‌ها الان می‌خواستم کفشامو بپوشم، خواستم پاهام بذارم روی این. دلت نیومد؟ دلم نیومد. منم جای تو باشم این کارو نمی‌کنم. اینجوری کردم دیگه. نظر رو رینگاش چیه؟ خیلی خوشگله. ولی به نظرم منصوری بهتره. آره اینا فابریکن دیگه. آره ولی خیلی خوشگله. البته رینگای منصوری خیلی به رولز رایس همیشه میان. من تو نگاه اول همین حرفو بهت زدم گفتم منصوری بهتره، ولی رینگاش هم خیلی قشنگه. حالا سفید نظرت چیه؟ سفید میذاری زیر پات؟ کالینن سفید؟ من اگه بخوام بخرم آپشن داشته باشم مشکی میگیرم. اگه چاره نداشته باشی؟ نه فکر نکنم. خب چه سوالیه؟ خب معلومه. اصلا من بگم نه. خب معلومه سفیدم میذاریم دیگه. خب امید اینم از کالینن ما. دیگه چه ماشینی داریم؟ هنوز یه ماشین داریم که این هفته فروختیمش. البته مشتری اومده ماشینو پرداخت کرده و برده دیگه واسه ویدیو متاسفانه امروز صبح بردتش. دیگه خب ببین نمایشگاه است، همیشه نمیتونیم همه ماشینا رو مثلا واسه ویدیو اینطوری نگه داریم. میگه مشتری پولشو داد و من گفت من دیگه ماشینو دوست دارم ببرم. فراری 296 مشکی 0 کیلومتر فروختیمش 310,000 یورو به اتریش. بچه‌ها فراری 296 مشکی 0 کیلومتر که از اتریش اومده اینجا ببره. اتریش خیلی دوره، 800 راهه. البته خودش نیومد که ببره. فرابری فرست. من بخش من مغزم یه ذره چیزه، مثلا من فکر کردم من اگه بودم با اتوبوس می اومدم بعد پلاکو میذاشتم تو کیف، ماشین همینجوری خریدم. امید اینم از آخرین ماشین. بچه‌ها هدف امید این بود که در روز یه ماشین بخره، یکم بفروشه. و ما جمع خرید و فروش و اینور و اونور گذاشتیم. یه خودتون حساب کتاب کنید ببینید که به هدفت رسیدی یا نه. هدف رسیدیم یا نه و اینکه من این هفته پول بردم یا پول باختم. منم خودم دیگه حساب دستم نیست. لیتس گو. اینم از ویدیو امروز. و اگه از کانال ما خوشتون اومد این کارو دنبال بکنید تا به زودی برسیم به 100,000 تا. داریم 100k میشیم. ما بچه‌ها دیگه چیزی نمونده. یه هولی بدین که این چنل برسه به 100k. یه هول. منو که نه چنلو. بچه‌ها تا ویدیو دیگه. بای بای.